سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم این سوال رو بررسی کنیم که با خوردن هر روز پیاز چه اتفاقی برای بدن میفته. پیاز در اکثر آشپزخونه‌ها به عنوان یکی از مواد اصلی در آشپزی مصرف میشه. پیاز بیش از 5000 ساله که در پخت و پز استفاده میشه و یک مواد محبوب در بسیاری از انواع مختلف غذاهاست. پیاز به دلیل اثرات ضد باکتریایی و ضد التهابی که داره، طیف وسیعی از اثرات مفید بر سلامت انسان رو داراست. همچنین در طب سنتی برای درمان انواع بیماری‌ها مانند آسم از سرفه استفاده میشه. در ویدیو ما در مورد فواید شگفت‌انگیز خوردن پیاز که برای سلامتی مفیده صحبت خواهیم کرد و 9 مزیت پیاز رو برای شما شرح خواهیم داد. شماره 1: بهبود سلامت مغز. پیاز برای سلامت مغز از نظر تمرکز و حافظه بسیار مفیده، زیرا این سبزی سرشار از ویتامین C و B6 که برای بهبود سلامت مغز ضروریه. پیاز همچنین حاوی گوگرد که جزء مواد شیمیایی مغز می باشه که برای عملکرد و رشد صحیح مغز ضروری می باشد. در واقع یک مطالعه نشان داد که پیاز به وضوح برخی از اثرات بیماری آلزایمر رو در موشها معکوس کرد. پیاز حاوی آنتی اکسیدان هایی به نام فلاوونیدهاست که از التهاب و استرس اکسیداتیو محافظت میکنه، زیرا این فرآیندها با بسیاری از بیماری‌های مغزی از جمله بیماری پارکینسون و بیماری آلزایمر مرتبط هستند. شماره 2: از واکنش‌های بدن محافظت میکنه. پیاز سرشار از اسیدهای آمینه حاوی گوگرده که میتونه متابولیسم کبد و کلیه‌ها رو کمک کنه. پیاز حاوی کوریستینه که نوعی آنتی اکسیدانه که از آسیب رساندن رادیکال‌های آزاد و سلول‌های مضر به بدن جلوگیری میکنه. برخی از علائم به پیاز کاهش پیدا میکنن و مانند یبوست، مه مغزی و افرادی که از حساسیت غذایی رنج میبرند. شماره 3: هضم غذا در بدن رو بهبود میبخشه. برای داشتن هضم مطلوب باید یک رژیم غذایی سالم پر از مواد مغذی متراکم داشته باشیم. پیاز میتونه یک مکمل بسیار مفید برای رژیم غذایی باشه. پیاز قدرت هضم غذا رو بهبود میبخشه و چون دارای بسیاری از مواد مغذی و فیبر بالایی نیز میباشه، برای یک هضم سالم ضروری است، زیرا باعث میشه حرکات روده رو افزایش بده. سعی کنید پیاز بیشتری را به رژیم غذایی خود اضافه کنید تا به هضم غذا در کنار یک سبک زندگی با علائم سالم عادت کنید. خوردن پیاز به کاهش ناراحتی معده هم کمک میکنه. دوستان، اگه تا اینجای ویدیو رو پسند کردید لطفاً لایک کنید، چون این باعث میشه که این ویدیو به افراد بیشتری به نمایش در بیاد و عضو کانال ما بشید. اینه که سلامت قلب رو بهبود میبخشه. بیماری قلبی و مشکلات قلبی شایع‌ترین بیماری و اختلالات مزمن در دنیاست. بیماری قلبی قاتل شماره 1 و در بیشتر موارد کاملا قابل پیشگیری است. تعدادی از مطالعات نشان داده که مصرف منظم پیاز میتونه به کاهش فشار خون و بهبود سلامت قلب کمک کنه. پیاز همچنین حاوی فلاوونیدهاست که با جلوگیری از جذب اون در جریان خون به کاهش سطح کلسترول کمک میکنه. اثرات مفید پیاز بر سیستم قلبی عروقی به فلاوونیدهای کوریستون و کامفرول نسبت داده شده است. همینطور نشان داده شده این ترکیبات باعث کاهش فشار خون، مهار تجمع پلاکت ها و کاهش سطح کلسترول میشه. محققان دانشگاه ایلینویس دریافتند که وقتی به شرکت کنندگان به مدت 12 هفته عصاره پیاز داده شد، سطح LDL یا کلسترول بد اونها به میزان قابل توجهی کاهش یافت. شرکت کنندگانی که مکمل پیاز رو مصرف کردند نسبت به افرادی که پیاز مصرف نمی‌کردند، سطح تریگلیسیرید کمتری داشتند. در مطالعه دیگری که در مجله تغذیه منتشر شد، محققان ژاپنی دریافتند که شرکت کنندگانی که روزانه پیاز می‌خوردند فشار خون پایینتری نسبت به افرادی که پیاز رو به طور منظم مصرف نمی‌کردند داشتند. این مقدار حدود 2 اونس در روزه، یعنی تقریباً 60 گرم میباشد. در این آزمایش فشار خون سیستولیک به طور متوسط 6 میلیمتر جیوه در عرض یک هفته کاهش یافت. شماره 5: علائم سرماخوردگی و آنفولانزا رو کاهش میده. گیاه پیاز قرن‌هاست که به عنوان یک درمان طبیعی برای سرماخوردگی و سرفه استفاده میشه.
پیاز حاوی مواد شیمیایی ضد التهابی است که میتونه احتقان رو با کاهش التهاب مجاری بینی ناشی از سینوزیت تسکین بده. پیاز حاوی ترکیبات گوگردی است که خواص ضد باکتریایی و ضد ویروسی داره. این ترکیبات میتوانند به مبارزه با عفونت‌های باکتریایی و ویروسی که باعث سرماخوردگی و آنفولانزا میشه کمک کنند. ترکیبات گوگرد همچنین به کاهش التهاب قشاهای مخاطی در بینی، گلو و ریه‌ها کمک میکنند. مطالعات دیگر نشان داد که پیاز حاوی آنتی هیستامین نیز میباشد که خارش ناشی از آلرژی یا تب یونجه رو کاهش میده. آب پیاز همچنین ممکنه به کاهش تورم قشهای مخاطی در گلو کمک کنه. البته ورقه‌های قارچ شده پیاز باید به صورت چای در آب داغ مصرف بشن یا آب پیاز رو غرغره کنید. شماره 6. با استفاده از پیاز به عنوان یک درمان با باکتری‌های مضر مبارزه می‌کند. در دوران باستان بقراط پدر علم طب پیاز رو برای التیام زخم‌ها و مبارزه با بیماری‌ها توصیه می‌کرد. پیاز، سیب، انگور قرمز و زغال‌اخته یافت. هنگامی که کورتیزون وارد بدن میشه به باکتری‌های عامل عفونت حمله میکنه و قبل از اینکه فرصتی برای تکثیر پیدا کنند اونها رو از بین میبره. مطالعات نشان میده که کورتیزون تأثیر قابل توجهی بر بسیاری از انواع مختلف باکتری از جمله استافیلوکوک، استرپتوکوک و پنومونی داره. همه اینها باکتری‌های خطرناکی هستند که میتونه باعث عفونت‌های جدی در انسان بشه. و همین دلیل مهمه که با خوردن غذاهای غنی از ترکیب پیاز اونها رو تحت کنترل نگه دارید تا بیشترین بهره رو از پیاز ببرید. اگه تصمیم دارید پیاز رو خام بخورید مقدار بیشتری از ترکیبات کورتیزون و گوگرد در دهان آزاد میشه. شماره 7 اینه که سلامت استخوان‌ها رو بهبود میبخشه. ثابت شده که خوردن پیاز به طور منظم باعث تقویت استخوان‌ها میشه، به خصوص اگه در معرض خطر ابتلا به پوکی استخوان هستید. کورتیزون یک فلاوونیده که نشان داده شده با مسدود کردن فعالیت سلول‌هایی که استخوان‌ها رو تجزیه می‌کنند از تحلیل استخوان جلوگیری می‌کنه. علاوه بر این پیاز سرشار از ویتامین C و منگزه که هر دو برای تشکیل استخوان‌های سالم ضروری هستند. ویتامین C به افزایش تولید کلاژن در بدن کمک میکنه، در حالی که منگز به تشکیل بافت همبندی قوی از جمله تاندون‌ها و ربات‌ها کمک میکنه. کلاژن پروتئینی است که بافت همبند بدن رو میسازه و با حمایت از استخوان‌ها و جلوگیری از شکستن آنها استخوان‌ها رو قوی نگه می‌داره. یک مطالعه منتشر شده در مجله تغذیه نشان داد که مصرف تراکم استخوان بالاتر و خطر کمتر شکستگی لگن در زنان مرتبطه. این مطالعه شامل زنان 45 تا 65 ساله بود که به مدت 12 هفته روزانه نصف فنجان پیاز تازه با کمی آب نمک مصرف می‌کردند. تراکم مواد معدنی استخوان در گروه پیاز قرمز 6% بیشتره. محققان به این نتیجه رسیدن که پیاز ممکنه برای پیشگیری از پوکی استخوان مفید باشه، زیرا حاوی مواد شیمیایی گیاهی است که میتونه تراکم مواد معدنی استخوان رو افزایش بده. شماره 8 پیاز به کاهش وزن کمک کنه. پیاز یک غذای فوق‌العاده برای کاهش وزنه. هسته اصلی موجود در پیاز با افزایش متابولیسم و بهبود سطح قند خون از کاهش وزن حمایت میکنه. نشان داده شده که سطوح بالای کورتیزون موجود در پیاز باعث بهبود حساسیت به انسولین میشه که به مدیریت دیابت کمک میکنه. علاوه بر حمایت از کاهش وزن، پیاز همچنین دارای فیبر بالایی است و این بدین معناست که به مدت طولانی‌تری احساس سیری خواهید کرد. همچنین این باعث میشه که کالری کمتری در بدن مصرف بشه. پیاز همچنین حاوی ترکیبی به نام سلسولنداله که نشان داده شده فعالیت چربی قهوه‌ای رو افزایش میده. تعداد کالری سوزانده شده در طول ورزش رو بالا میبره. این عملکرد به کاهش وزن بدن کمک میکنه، به خصوص اگه پیاز رو به طور منظم مصرف کنید. یکی دیگر از فواید خوردن پیاز اینه که به شما کمک میکنه غذا رو راحت‌تر هضم کنید. پیاز از افت و گاز بعد از وعده‌های غذایی حاوی غذاهای فیبر بالا مانند غلات کامل و لوبیا جلوگیری میکنه. میرسیم به آخرین مزیت پیاز، شماره 9.
یعنی التیاب رو کاهش میده. التهاب فرآیندی است که به طور طبیعی در پاسخ به آسیب یا عفونت رخ میده. با این حال میتوان در نتیجه پاسخهای ایمنی بیش فعال یا بیماریهای خود ایمنی مانند آرتریت روماتوئید و لوپوس رخ بده. التهاب میتونه باعث درد و آسیب بافتی بشه و این به این دلیل اتفاق میفته که جریان خون رو افزایش میده و مواد شیمیایی دخیل در ترمیم سلول ها و بافت های آسیب دیده رو آزاد میکنه. در واقع این منجر به ایجاد شرایط و بیماری های خاصی میشه که حتی میتونه تهدید کننده زندگی باشه. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه این ویدیو برای افراد بیشتری به نمایش گذاشته بشه. همینطور عضو کانال ما بشید و فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.